شهبانو فرح در مصاحبه‌ای گفته بودند من و شاه در خلوتگاه خود به جای القاب رسمی یکدیگر را با نام‌های ساده و صمیمی صدا می‌زدیم. با نام کوچک و لحنی که مختص خودشان بود، نه اعلیحضرت‌ها و نه شاهان. ایشون در بخشی از خاطراتش از مسائل خصوصی‌تر مثل اینکه شاه در خلوت و تنهایی من رو فرح صدا نمی‌زدن، خاطره جالبی رو تعریف کردن. ممنون میشم قبل از ورود به داستان کانال ما رو سابسکرایب کنید که لایک و کامنت های شما باعث دلگرمی ماست. شهبانو فرح در سالهای گذشته در مصاحبه‌ای در مورد روابط خصوصی با شاه و اینکه زمانهایی که با هم تنها بودیم همدیگر رو به چه صورت صدا می‌زدیم صحبت‌هایی کردن که بسیار جالب و شنیدنی است. من که 6 سال پیش با انرژی زیادی برای امتحانات معماری آماده می شدم، تازه عروس کاخ پهلوی ها بودم و بیکاری را تجربه می کردم. از دوران دبستان تا آن روز هرگز بیکار نشده بودم. خدمتگزاران کاخ برای انجام کار و وظایف خودشون نیازی به من نداشتن. فقط اگه غذای خاصی دلم می‌خواست به اونها میگفتم تا طبخ کنن. در غیر این صورت همه بدون مشورت با من کار خودشون رو انجام میدادن. به استثنای خدمتکار شخصیم که از دوران کودکی او را میشناختم و همراه من به کاخ اومده بود. منور خانم که دایه‌ام بود و هر از گاهی به من سر میزد. بقیه از دیرباز در خدمت دربار بودند و با آداب و رسوم و دربار آشنا بودند. کم کم در کارهای خانه یا در جزئیات پذیرایی مهمانها دخالت می‌کردم. اما هیچ وقت به این جور کارها علاقه‌مند نبودم. در عوض خیلی مشتاقانه به خدمت به مملکت و فعالیت‌های اجتماعی می‌رسیدم. اما نمی‌دونستم از کجا باید شروع کنم. بعد از صحبت با شاهکار مسئولیت بازدید از مؤسسات، ریاست جلسات و افتتاح مؤسسات رو بر عهده گرفتم. همزمان دیدن و گوش دادن و آموختن رو هر روز ادامه میدادم. در مقابل این فعالیت‌ها نامه‌های زیادی هر روز به دستم می‌رسید. نامه‌های تأسف‌بار که با خوندن اونا به مشکلات مردم پی می‌بردم. در روستاهای دوردست مردم در فقر فراوانی زندگی می‌کردند. میزان مرگ و میر اونا بالا بود، مخصوصاً بین نوزادا و بچه‌ها. اونا از مدرسه و بهداشت محروم بودن و سوء تغذیه هم سلامتیشون رو به خطر انداخته بود. من نمیتونستم در مقابل این مشکلات سکوت کنم. باید به مردم جوابی میدادم و مردم رو به آینده امیدوار میکردم. اما من هنوز از برنامه‌های آینده شاه خبر نداشتم. نمیتونستم به مردم وعده وعید اشتباهی بدم. بنابراین باید در همه زمینه‌ها اطلاعات لازم رو به دست می آوردم. در این باره با پادشاه صحبت کردم. او خودش با این مشکلات آشنا بود و گفت سالها پیش سعی داشتم به حل این مشکلات رسیدگی کنم. و من رو هم تشویق کردن که ترتیبی میدم که شما کاملا در جریان کار دولت قرار بگیرید. البته نیت فعالیت من در کنار پادشاه خیلی زود با خوشایندترین مانع روبرو شد. حدود 2 ماهی از ازدواج ما گذشته بود که متوجه شدم ما در انتظار نوزادی هستیم. همسرم با شنیدن این خبر به طرز بی‌سابقه‌ای شگفت زده شد. فکر این که بتونم خوشبختی بزرگی رو که پادشاه از 20 سال پیش در انتظارش بود و به او بدم، من رو در هیجانی غیرقابل وصف فرو می‌برد. تصمیم گرفتم اعلام این خبر رو چند هفته‌ای به تأخیر بندازم. حالا اون نگاه محزونی که 1 سال پیش در پاریس دیده بودم، به لبخندی که نشان دهنده سعادت و خوشبختی بود تبدیل شده بود. بارداری من هنوز رسما اعلام نشده بود، ولی مردم ایران در انتظار این خبر بودند. روزی نبود که یک جفت کفش کوچک آبی با تکه‌ای از پارچه گهواره یه نوزاد پسر به دست من نرسه. ما تصمیم گرفتیم در روز 29 اسفند سال 1338 یعنی شب عید نوروز این خبر رو به مردم ایران اعلام کنیم. در آن زمان این امکان نبود که جنسیت نوزاد رو بتونن تشخیص بدن. بنابراین به خیال پردازی مثل شکل شکم یا ریتم قلب نوزاد توجه می‌کردن. به همین دلیل بیخبری مردم روز به روز بیشتر می‌شد. تعداد کفش‌های کوچک و سایر هدایا چند برابر شده بود. شایعات عجیبی هم به گوش می‌رسید، مثل اینکه می‌گفتن شهبانو باردار نیست. او بالشتی روی شکمش گذاشته تا مردم رو گول بزنه.
همچنین گفته میشد شاه نمیتونه بچه دار بشه. بعدها حتی پس از به دنیا آمدن رضا شایعه شده بود که پسر ما لاله. ما برای خاموش شدن این جور شایعات مجبور شدیم فیلمی از او در حال پرحرفی در دفتر کار پادشاه از تلویزیون پخش کنیم. بله. رضا بیا اینجا. بیا اون کتاب بده به من. بیا برکت. حتی در روزهای نزدیک به زایمان منم شایعه شده بود که شهبانو برای زایمان به بیمارستان عمومی در جنوب تهران رفته. تا بتونه اگه نوزادش دختر بود اون رو با یه پسر عوض کنه. بالاخره رضا قبل از ظهر 9 آبان 1339 به دنیا آمد. تولد رضا من و شاه رو بیشتر به هم نزدیک کرده بود. اگه فرزندمون دختر به دنیا می اومد بازم به همون اندازه خوشحال بودیم. اما تولد یه پسر برای همسرم تسکین خاطری برای مملکت بود. عشق و علاقه بین من و شاه بیشتر شده بود. در چند هفته اخیر دگرگونی‌های عواطف پادشاه را شاهد بودم. بیشتر احساساتش رو نشون میداد. زمانی که به رضا شیر میدادم بین 2 جلسه کاری با سرعت خودش رو به ما میرسوند تا مطمئن بشه نوزاد به اندازه کافی شیر میخوره و مدام قد و وزن نوزاد را از پرستارش میپرسید. روزی پادشاه از من پرسید چرا پاهای بچه تا این اندازه لاغر و کمانی شکل طبیعیه؟ بعدها وقتی که رضا از 183 سانتی متر قدش گذشته بود این خاطره رو براش یادآوری کردم. زندگی خانوادگی ما از این به بعد گرد وجود رضا میچرخید. رضایت و خوشحالی من و پادشاه از دیدن اولین قدمایی که رضا در کاخ برمی داشت و هنوز به خاطر دارم. شاه با وجود کار فراوان از همیشه شادتر و خندانتر بود. اما من چون هم ملکه و هم مادر بودم، چند بار در مهمانی‌های رسمی بدون جلب توجه زمانی کوتاه برای شیر دادن به پسرم غیبت می‌کردم و گاه این کار را با لباس شب و نیمتاج سلطنتی انجام می‌دادم که بسیار سخت بود. نمی‌دونم چطوری زندگی روزانم رو تعریف کنم. شاه صبح‌ها زود بیدار می‌شد و در حال صرف صبحانه روزنامه‌ها را مطالعه می‌کرد و بعد گزارش‌هایی را که در کیفی قفل شده برای او می‌آوردند مطالعه می‌کرد. زمان ناهار بار دیگه همدیگه رو می‌دیدیم. این دیدارها که در آغاز زندگی مشترک ما نوعی استراحت دلپذیر و عاشقانه محسوب می‌شد، حالا تبدیل به جلسات کار شده بود. هر روز ساعت 2 بعد از ظهر بدون کمترین وقفه اخبار گوش می‌داد. شهبانو با لبخندی در مصاحبه گفتند ما هم مثل هر زن و شوهری لحظات خاص و رمانتیک خودمون رو داشتیم. گاهی با هم میخندیدیم، گاهی بحث میکردیم و گاهی با لحنی که تو هم با عشق و شوخی بود همدیگر رو صدا میزدیم. خصوصا وقتایی که با بچه ها وقت میگذروندیم. شما پادشاه رو چی صدا میزدیم؟ اونو چندین دفعه از من پرسیدم ولی نگفتیم. نمیدونم گفتم این بار به ما میگید ولی مسلم خودتون بودید دیگه اعلیحضرت نمیگفت. نه دیگه اعلیحضرت نمیگفت. ایشون به شما فرح میگفت دیگه بیشون یا اسم خاصی داشت؟ خب نه خب بعضی وقتا به شوخی مثلا اعلیحضرت سر وقت بودم و خوشبختانه به من یاد دادن. بعضی وقتا که مثلا میرفتیم خونه نمیدونم یه کسی ملکه مادر یا یکی از والدت‌ها شام مثلا تو ماشین بودن، بعد مثلا من هنوز حاضر نبودم، بعد به بچه‌ها گفتن برین ننه‌تون رو صدا کن. شاید راز ماندگاری رابطه ما نه در قدرت و ثروت، بلکه در همون لحظات ساده و خصوصی بود. جایی که هیچ کس به غیر از خودمون حضور نداشت. سپاسگزارم که تا انتهای این ویدیو منو همراهی کردید. اگه این ویدیو رو دوست داشتی لطفاً لایکش کن تا بیشتر دیده بشه. اگر هم تا حالا عضو کانال نشدی از پایین همین ویدیو کانال را سابسکرایب کن و زنگوله کنارش هم بزن تا اولین نفری باشی که ویدیوها رو میبینی.